اگر قرار بود که دین خدا و آیین الهی و این خطی که به تکامل انسان ها منتهی می شود شمشیر نداشت، فقط زبان نصیحت داشت، مردم بیایید به خدا ایمان بیاورید، خب اگر ایمان نیاوردیم چی؟ اگر کسانی آمدن خواستن بساط تازه چیده با خون رشد کرده با زحمت به بار آمده اسلام رو به هم بزنن چی؟ اسلام دست رو دست بذاره زل به اینا تماشا کنه که بیان محصول خون انسان ها و محصول تلاش انسان ها رو از بین ببرن؟ این درسته؟ این عاقلانه است؟ معلومه که عاقلانه نیست. معلومه که اسلام و ادیان الهی هرگز این چنین بی تفاوت و خونسرد و خنثی با دشمناشون برخورد نمیکنه. لذاست که ادیان عالم چون میخواستن انسانها رو اصلاح کنن، اصلاح انسانها با منافع و قساوتها و شقاوتهای یک طبقاتی در دنیا برخورد داره، اون طبقات با ادیان الهی در افتادن، ادیان الهی در مقابلشون شمشیر کشیدن. اسلام فقط شمشیر نکشیده، ادیان الهی همه در مقابل دشمنها و خصومتها و دشمنیها و کارشکنیها و اینها شمشیر کشیدن. قرآن میگه و کأین من نبی قاتل معه ربیون کثیر، ای بسا پیغمبرانی که با خداپرستان بسیاری دست به شمشیر بودن و مقاتله کردن، یعنی جنگیدن، مثل کاری که شما ها میکنید. این مال پیغمبر اسلام فقط نیست، مال امت پیغمبر نیست، همه پیغمبران حرکتشون در مقابل دشمنان کمربسته سوگند خورده همین جوره، دست به شمشیر میبرن. اولین پیغمبری که در تاریخ ما سراغ داریم که با دشمنان جنگیده ابراهیمه.